بر طبق یک سند خدمات ضد انحصاری تاجیکستان نرخ صحبت‌های تلفنی و اینترنتی بالا می‌روند. 1 گیگابایت اینترنت که حالا 30 سومانی است، نه کمتر از 50 سومانی می‌شود. با فهمن آدمای نداشتگی را که همینا می‌یابند نمی‌یابند پول چند قبلا قدم و دقیق می‌شود. نرخ 1 دقیقه زنگ وارداتی از خارج به تاجیکستان 94 درم یا معادل 10 سنت آمریکایی و نرخ 1 دقیقه زنگ از تاجیکستان به خارج 1 سومانی مقرر شده است. تا حال نرخ این خدمت رسانی از 20 تا 40 درم بود. اوزی راستی که با این کار میکنه اما اون پول دامو سیم کارتون میره در نمره چیو اگر بناپارتو میگیرن رسش میکنه گپ زدن میتونی نه زنگ زدن میتونه. نرخ اینترنت و صحبت‌های تلفنی در تاجیکستان در حال گران می‌شود که ساکنان از سرعت و صفت پست آن شکایت می‌کنند. یک تشمن مکه یک سال شد شات مسول گذروندن نمیتونه برای میگذنه پگاه نیست امروز میگذنه پگاه نیست برای خیلی ارزون ترش کنن شرایط نداریم فرزند داریم با بچه‌ام با روسیه گپ میزنیم با شوهرام گپ میزنیم همین شرایطی گپ زدن نیست. برخی از وکیلان پارلمان تاجیکستان هم قرار خدمات ضد انحصاری تاجیکستان را تنقید کردند. گفتند هنگام نرخ‌گذاری باید وضع زندگی مردم را به نظر می‌گرفتند. از جمله خدمات ضد انحصاری را باید کمیته انرژتیک و کمیونیکاسیونی وزارت مجلس نمایندگان مجلس عالی دعوت نموده سبب‌های زیاد شدن نرخ آن را یا اینکه طلبات امروزی جمهوری تاجیکستان همین را طلب می‌کند باید دیده برآمده برای امروز مردم جمهوری تاجیکستان بعضاً به کیسه آنها به حیات اجتماعی آن تاثیر منفی رسانده باعث با وجود آمدن ناراضی گردیدنش هم ممکن است که این در شرایط امروزی جمهوری تاجیکستان مشکل‌های زیاد را به وجود آورده نشده. فرمان بلند کردن نرخ اینترنت و صحبت‌های انجوین به غیر از شرکت تاجیک تلکام اداره وابسته به خدمات علاقه به همه شرکت‌های دیگر مخابراتی ربط دارد. منتقدان میگویند با چنین شیوه نرخ‌گذاری مقامات می‌خواهد صف مشتریان تاجیک تلکام را افزوده از این طریق فایده بیشتر ببیند. میگویند وضع نچندان خوبی شرکت‌های موبیلی باز هم سنگین‌تر خواهد شد. شادمان یتیم، میرزا نبی خالقزاد، آزادی دوشنبه.